الرحمن الرحیم. محصولین عزیز امروز شما در فصل پنجم را آغاز می‌کنیم که فصل پنجم راجع به فاصله دید و فاصله توقف است و در این فصل هم شما 4 تا درس خواهیم داشت و امروز از شروع سمتر از مجموع درس 16 ما شما که درس 16 مساوی است یا مصادف است با درس اولی فصل پنجم. فاصله دید، فاصله دید را طوری تعریف کرده میتونیم که فاصله دید عبارت است فاصله است که راننده در وقت رانندگی در پیشروی خود دیده میتواند. اما فاصله ای که وقتی یک راننده در پیشروی خود دیده میتونه به نام فاصله دید نامیده میشود، یا به عبارت دیگر فاصله دید عبارت است طول سرک در پیشروی راننده است که قابلیت دید داشته باشد. یعنی فاصله دید به دو شکل تعریف کردم، یا ای که فاصله دید عبارت است فاصله است که راننده در وقت رانندگی در پیشروی خود به شکل درست دیده میتواند، یا به عبارت دیگر فاصله دید عبارت است طول سرک در پیشروی راننده است که قابلیت دید داشته باشد. توانایی دید پیشروی راننده در وقت رانندگی بالای سرک اهمیت زیادی داشته و راننده همیشه باید فاصله پیشروی خود را به صورت آزاد دیده بتواند تا سرعت خود را کنترل کرده و زمان کافی برای تصمیم گیری داشته باشد و مسئولیت برای خود و دیگران ایجاد کند. یعنی سرک باید طوری نباشه که فاصله میشه مثلا در گلایی ها که گلایی باشه که نپدن موتور دور قصد طرف موتور دیگه دور تکر بشه. پس فاصله دید در گلایی ها خصوصا در گلایی ها، خصوصا فاصله دید در گلایی ها زیاد مطرح بحث است. چی گلایی پوکلی باشه چی گلایی مودی باشه که دریور به شکل آزاد یعنی فاصله دید داشته باشه تا بتونه به شکل روحی آزاد دریوری کنه و تصمیم گیری برای احیانا اگر چیزی پیشش میاد وقتی داشته باشه که خود تصمیم بگیره. نلال ای بسیار یک شکل اهمیت کافی است فاصله دید، خصوصا در گلایی پوکی گلایی مودی که این هم تضمین زندگی خود دریور و راکبین یا مسافری نیست می باشد. در گلایی باید فاصله دید بر راننده به اندازه کافی باشد تا بتواند به صورت محفوظ از گلایی عبور کند. یعنی در گلایی فاصله دید بسیار به اندازه کافی باشد تا دریور بتواند از گلایی به شکل مسئول و محفوظ عبور کند و یا چارایی ها. یعنی ساحه دید در چارایی ها گلایی پوکی و گلایی موزی معمولا بسیار یک شکل ضروری و حتمی است تا دریور بتانه با آسانی و سهولت و خاطر آرام از گلایی چکنه عبور کند. خب این موضوعات در شکل 5.1 در سلاید بعدی مطالعه کرده میتونین. حالا میایم سری فاصله دید چهار نگاه قابل اهمیت است. اول، فاصله دید مانع در طول سرک باید تامین باشد، یعنی هم فاصله که در طول سرک است باید دریور باید تامین باشد. فاصله دید در صورت عراضات مقابل مخصوصا در گلایی ها، یعنی فاصله دید باید در گلایی ها داشته باشیم که از طرف مقابل وقتی موتور میاد دیده بتوانیم. فاصله دید سبقت برای عراضات که سبقت در سرک های دو لینه و دوم فاصله دید در وقتی موتور از یک موتور دیگه سبقت میکنه یا پیش میشه در اون صورت هم فاصله دید کافی باید داشته باشه. دیگه هم فاصله دید ضرورت است. دیگه فاصله دید بر تصمیم گیری در محلات اضطراری، وقتی محل اضطراری میشه میره بارو میشه ازدحام میشه در این طور حالا فاصله دید باید دریور داشته باشه. یعنی در 4 حالت ما میتونیم یعنی قابل اهمیت است. فاصله دید در 4 حالت قابل اهمیت است. یکی فاصله دید در طول سرک است خصوصا در گلایی ها، و فاصله دید در گلایی ها به خاطر عراضات مقابل هستند، و یکی در حالت سبقت است، یکی هم فاصله دید برای تصمیم گیری در محلات اضطراری است. در 4 حالت فاصله دید بسیار قابل اهمیت است. حال اون شکل ما شما میبینیم که این یک گلایی پوکی است که در گلایی پوکی وقتی سرک دور میخوره این قسمت گلایی که در دست چپ است و دو طرف گلایی را با دیده بتونه، یا موتوری که از طرف راست میه با چپ فاصله چپ اون طرف دیده بتونه تا بر روی آرام از این گلایی چکنه عبور کنه. یعنی در گلایی پوکی همینطور درخت و گفا باید نزدیک سرک نباشه، دو قسمت باید دور باشه تا اون موتور بتونه اون گلایی اون طرف دیده بتونه. خب اونو
فاصله که از خود سرک تا اون فاصله خط دید بین این دو نقطه اگر ما شما ببینین و بعد از او تا خود سرک اون فاصله را اون به نام خط دید یاد میشه. خود خط بین دست راست و دست چپ دو چیز متحرک، یک از دست راست یک از دست چپ، همین خط مستقیم بین دو نقطه که واسه شده به نام خط دید داد میشد و اما فاصله که بین خط دید و سرک ایجاد شده به نام فاصله وسطی یاد میشد. فاصله که بین خط دید و سرک با وجود میاد او به نام فاصله وسطی یاد میشه. پس فاصله وسطی باید به اندازه کافی باشه و خط دیدتوری باشه که یک دیگر رو دیده بتونه. این امون فاصله دید است برای راننده که در طول یک مسیر. خب فاصله دید به 3 قسمت تقسیم شده. فاصله دید توقف در گاله‌های افقی عمودی، فاصله دید سبقت مسون، فاصله دید در چاره‌ها. من فاصله دید در 3 حالت ما مطالعه می‌کنیم. فاصله دید در گاله‌های افقی عمودی، فاصله دید در سبقت مسون و فاصله در چاره‌ها. فاصله اصغری دید در سرک‌ها که راننده بتونه رادرجات را در وقت دید اجسام در روی جسم بدون تصادم توقف نماید به نام فاصله دید برای توقف یاد میشود. اما فاصله اصغری که راننده یک جسم میبینن و میتونن که خود کنترل کنه و توقف کنه اونمو فاصله به نام فاصله دید برای توقف یاد میشود. فاصله اصغری دید در سرک که راننده بتونه رادار را در وقت دید اجسام در این سرک بدون تصادم توقف دهد اونمو فاصله به نام فاصله دید برای توقف یاد میشود. یا به عبارت دیگر گفتم میتونیم که فاصله دید برای توقف فاصله است که هر راننده به اطراف چشمش از سطح زمین به اندازه 137 سانتی متر و جسمی را که به اندازه 15.5 سانتی متر دیده و قبل از تصادم به جسم مذکور موتور را توقف داده بتواند به نام فاصله دید برای توقف یاد می شود. پس فاصله دید برای توقف اینطور هم گفتم میتونیم که اما وقتی که دریور چشمش از سطح زمین به اندازه 137 سانتی باشه چون و جسمی که در اونجا میبینه در این سرک سطح سرک 15.5 سانتی متر ارتفاع داشته باشه، اگر اون جسم دیده بتونه و بدون تصادم بتونه موتور اوجا توقف داده بتونه بدون از اینکه تصادم با جسم کنه، پس این فاصله به نام فاصله دید توقف یاد میشود. فاصله توقف گفته شد که امو فاصله است که راننده به شکل اصغری او را دیده بتونه و بدون تصادم بتونه موتور را توقف دهد به نام فاصله توقف یاد میشود. یا فاصله که اگر از سطح زمین ارتفاع چشم دریور 137 سانتی متر و جسم 15.5 سانتی متر دریور دیده بتونه و بعد از او بتونه او جسم را مثلا بدون تصادم موتور توقف کنه تا بدون اینکه با جسم تصادم کنه، لحاظا این فاصله به نام فاصله دید توقف یاد می شود. این بود تعریف فاصله دید. نیم سر جسم دیگر. فاصله دید را مربوط به 3 حالت است. یکی شکل اجسامی که در پیش روی راننده به امتداد سرک میاد، یک ارتفاع چشم راننده از سطح سرک، یک ارتفاع جسم از سطح سرک. پس ما 3 حالت در مطالعه میکنیم. یکی شکل اجسامی که در پیش روی راننده به امتداد سرک میاد، یکی ارتفاع چشم دریور و ارتفاع جسم دریور. این میفهمیم ببینیم در این شکل در یک گوله‌ای عمودی است که در یک گوله‌ای عمودی خود چشم دریور 137 سانتی متر سطح سرک بلندتر است و او طرف که هستن اما جسمی که دیده شده این 15.5 سانتی بالاتر از سر سرک و جسم هستند. ایناله این فاصله که این آدم اون فاصله را دیده بتونه او فاصله دیده است. بالا نوشته فاصله دید. وقتی که دریور در گلوی بالا میشه و چشمش از 137 سانتی متر از سطح سرک بلند باشه اونمو قسمت جسمی که 15.5 سانتی. البته این برای موتورهای خرد است. در موتورهای کلان که تیلرها و گپا باز وقتی که دریور در بالا میشه ارتفاعی دریور بلندتر است. در موتورهای خرد حساب شده که 137 سانتی معمولا دریورها اما از غیریت در موتورهای کرولا ها و پولیناس که معمولا 137 سانتی دریور چشمش را در سطح سرک بلندتر باشه. این بود فاصله دید توقف و این هم فاصله دید توقف ما با 3 حالت مطالعه میکنیم.
اینجا باز یک شکل دیگر در گلویی میمونه که این یک جسم است 137 سانتی و اوجا پس در گلویی دور میخوره 15.5 در سطح سرک جسم است. پس چطور ما ایده میتونیم که اونمو فاصله بینی طرف سر تو طرف دیده میشود با نام فاصله دید توقف چی میشود یاد میشود که فاصله دید توقف چشم دریوار 137 سانتی و جسم را 15.5 بتونه او را با نام فاصله دید توقف. خب فاصله که راننده موافق به توقف آن میگردد و 5 بخش تقسیم شده. 5 بخش است فاصله که راننده موافق به آن توقف میکند. زمان مجموعی تصویر رسانی یعنی ریاکشن تایم، وقتی که دریور یک جسم میبینه بعد از عکس العمل نشان میتونه یا تصویر العمل نشان میده که ما شاید تصادم کنیم باید تصمیم گیریم. اینمی زمان مهم است. سرعت اراده های موتور با کدام سرعت روان است. کارکردی سیستمی بریک موتور یا مهم تر است. اگر موتور بریک نداشته باشه بریک صحیح کار نکنه پس اون تصادم میکنه. مقاومت استحکاک بین تایر و سطح، اینا تایر کنه و تایر بس داره. تایر اگر زیاد چی باشه درست باشه سطحش و سطح سرک هم درست باشه موتور باسونی چی کده میتونه. اگر موتور سرک پخته باشه کانکریتی باشه و تایر هم درستی باشه پس موتور باسونی لیخنه. اگر سرک جگری باشه سرک درست باشه یعنی استحکاک زیاده باشه مقاومت. پس خود استحکاک هم جدول داره که نوع تایر چی رقم است و سطح سرک چی رقم است. اینا بین زیاد مقاومت هم رول داره. خود میل سرک آیا سرک شکل پویی داره یا میل داره. در صورتی که میل داشته باشه ما به میل پایینی در حرکت داشته باشیم تو اون صورت پس فاصله بسیار زیاد موتور باسانی بریک نمیگیره. وقتی که در بالایی میریم باز داستانی یا در حالت افقی باشه و متناسب ولی در سر بالایی بریک گرفتن بسیار وقت زیاد برمیره تا تصمیم میگیره و تا فاصله چی کنه. پس اینی 5 موضوع برای توقف راننده بسیار مهم است. زمان مجموعی تصویر العمل چی است؟ زمان مجموعی تصویر العمل یا توتال ریاکشن تایم عبارت از زمانی است که راننده جسمی را دیده و بریک میگیرد. وقتی دریور یک جسم دید بریک میگیرد. اینمی فاصله را به نام تصویر العمل، این زمان را به نام تصویر العمل یا عکس العمل هم گفته میتونه. خب این زمان میتواند به 2 حصه تقسیم شود. به 2 حصه یعنی زمان احساس خطر یا وقت ابتدایی که پرسپشن پریود میگن و زمان تصویر العمل یا بریک. اینا وقتی که یک دریور یک جسم دید که زمان خطر کرد پس اینجا این فاصله را به 2 حالت یا این زمان را 2 زمان تقسیم. یکی که احساس کرد تا این که تصمیم میگیره که بریک میگیریم. اینمی احساس کردن یک وقت است که وقت ابتدایی است کم احساس کرد تا که تصمیم میگیره سال 1 ثانیه 2 ثانیه چند وقت تیر شد کم احساس کرد تا بریک گرفتن امی فاصله را یا امی زمان به نام زمان احساس خطر یا وقت ابتدایی یا پرسپشن تایم یا پیریود گفته می شود. دو امو زمان تصویر عمل وقتی که بریک پای کن تا که بریک بگیره اینمی زمان دو بکار میگیره. یعنی از 2 زمان تشکیل شد. یکی پرسپشن پیریود شد یکی بریک ریاکشن تایم شد. بریک ریاکشن تایم و پرسپشن پیریود خود زمان تشکیل از 2 حالت از زمانی. خب حالا یک از یارو درس میکنیم. اول زمان احساس خطر یا وقت ابتدایی یا پرسپشن تایم عبارت از مدت زمانی است که راننده احساس میکنند که پیش روی وی خطری قرار دارد. وقتی دریور احساس کرد که پیش رویش خطری وجود دارد پس اینمی زمان برای پرسپشن تایم یا احساس زمان خطری گفته میشود. زمان خطر و مدتی که باز پس یک سلمان نشان میدن به نام تصویر العمل بریک یا بریک ریاکشن تایم میشه. تصویر العمل بریک یا بریک ریاکشن تایم میشه که عبارت از زمان کوتاهی است که راننده خطری را دید و احساس کرد و عمل بریک اجرا را احساس کرد و بریک تصویر العمل بریک گفته میشه. حال سر هر یکی محاسباتش میشه. طول زمین تصویر العملی بریک مربوط به سرعت اراده است. یعنی وقتی که بریک میگیره این تصویر که موتور با کدام سرعت اگر با سرعت زیاد باشه و بریکش وقت گیری است. اگر موتور با سرعت کم باشه بریک
فاصله کم موتر چی میشه تحقق کرده میتونه. و اگر با سرعت زیاد باشه پس یک فاصله طولانی ری کار داره، زمانی طولانی کار داره تا بریک بگیره. برای هر سرعت زمانی متفاوت را در بر میگیرد. طول زمان تصویر العمل در بریک برای سرعت های متفاوت چنین تصویر خود همین تایم تصویر العمل بس نظر به سرعت رابطه مستقیم دارد. اگر سرعت الی 50 کیلومتر بر ساعت باشد پس این وقت 3 ثانیه است. زمانی که سرعت 50 کیلومتر بر ساعت باشد سرعت 3 ثانیه کار دارد. اگر سرعت 65 باشد 2.45 و اگر سرعت 80 باشد پس 2.5. هر قدر که سرعت زیاد میشه پس وقت کم میشه و باید زود تصمیم بگیرم. زمانی تصویر هر قدر که سرعت کم است پس وقت یا تایمش زیاد است. چون میدانیم که فاصله دیر توقف عبارت از مجموعی فاصله تصویر العمل یعنی زمان تاخیر و فاصله توقف اراده می باشد. خود فاصله دیر توقف از مجموعی دو فاصله وجود میاد، هم فاصله تصور العمل و فاصله توقف دریور می باشد. پس برای وضاحت موضوع می توانیم هر یک جدا محاسبه نمود. فاصله ای دوران زمان تصویر العمل بریک تعیین می شود. این فاصله را به نام زمان تاخیر یا لاک دیستنس یاد می شود. فاصله ای که در دوران زمان تصویر العمل یعنی بریک تعیین می شود به نام فاصله لاک دیستنس یاد می شود و فاصله ای که از وقت بریک گرفتن تا جای توقف یعنی فاصله ای که فاصله ای که دریور از وقت تصویر العمل یعنی عمل بریک بکنه در اون وقت فاصله تعیین شود اون به نام لاک دیستنس میشه و فاصله ای که از وقت بریک گرفتن تا جایی که توقف کنه این فاصله را به نام فاصله توقف اراده میشه. قابل ذکر فاصله دی را میتونیم به دو مرحله ذیل تقسیم کنیم. پس این دو فاصله را به دو شکل ذیل که میشه تحلیل کردن میتونیم. اول فاصله تصویر العمل یا تاخیر یا کلمه لاک دیستنس. الف لاک دیستنس چطور محاسبه میکنیم؟ چون در طول زمان تصویر العمل یا ریاکشن تایم اراده سرعت ثابت خود را حفظ می نماید و اگر سرعت به متر فی ثانیه هم باشد پس فاصله تصویر العمل را باز می‌کنند. یعنی وقتی که دریور تا تصمیم میگیرند در اون زمان یک فاصله را تعیین میکنند. ریاکشن تاکسون هم نشان میده. در اونجا موتور با مو سرعت عادی خود در حرکت است. پس فاصله هم مساوی است. چون نظر به قانون فیزیک ما داریم که سرعت مساوی است با فاصله تقسیم بر تایم. پس خود فاصله مساوی است سرعت ضرب تایم. پس فاصله مساوی است با وی ضرب تی. از این رابطه ما میتونیم اما فاصله که در زمان ریاکشن یا تصویر العمل تعیین می شود او را محاسبه کنیم که در این معادله فاصله تصویر العمل بر متر است و سرعت مهم متر بر ثانیه است و زمان مهم بر ثانیه. زمان به ثانیه، سرعت متر به ثانیه و فاصله هم به متر اندازه می شود. خب اگر حالی چون معمول ما داریم فاصله سرعت موتور معمولا کیلومتر بر ساعت می باشد، چون کیلومتر بر ساعت می باشد لحاظا ما این معادله را باید به حالت تبدیل کنیم که چون سرعت موتور معمولا به چی باشه. پس این را به طریق نوشته کرده میتونیم که فاصله مساویش با ویزر بیتی انال اما خود تایم 1 کیلومتر ما 1000 متر است و در مخرج هم گفته میتونم که 1 ساعت ما 3600 سکند است. این را بهتر اگر ما پیش بریم پس نوشته کرده میتونیم که 1000 متر بر کیلومتر و همچنین چون خودی سرعت هم متر به ثانیه است اینیال ایجا همون متر به ثانیه که 2 متر به ثانیه از خلاص میشه ایجا کیلومتر بر حوال میمانه. پس 1000 هم که تقسیم 3600 شود اون مثل 0.277 که لاتنی که 278 0.278 اون 1000 تقسیم 3600 است.
که اونموجا چون سرعت ما متر به ثانیه است، متر به ثانیهش که تازی خلاص میشه کیلومتر به ثانیه میشه. این حال سرعت ما کیلومتر به ثانیه و وقت ما به ثانیه که اما وقت تصویر العمل، زمان تصویر العمل ما به ثانیه است و سرعت ما کیلومتر به ثانیه و فاصله ای که به وجود میاد به متر است. این رابطه اما فرمول ما تحقیق دادیم از حالتی که در اون صورت اوی ضربیتی بود که اوجا سرعت به میتر بود، سرعت با کیلومتر حساب بشه و معمول سرعت با کیلومتر باشه. لحاظا باز فاصله این شکل به خود میگه که دی مساوی به 0.278 وی ضربی تی. این امون زمان است که در ورد زمانی که تا تصمیم میگیره که بریک بگیره تعیین میکنه. وقتی خطر دید دفعتاً در ورد باید یک فاصله 1 ثانیه 2 ثانیه تا 3 ثانیه وقت داره که تا تصمیم بریک بگیره. این فاصله که در این چون موتور با یک سرعت ثابت در حرکت است، پس این تا وقتی تصمیم گیری یک فاصله را تعیین میکنه. پس او فاصله مساوی است همون سرعتش ضرب فاصله ضرب زمان. دوم به یکی فاصله ایش که در وقت دریور تصمیم گرفت بگو، یکی وقت که تصمیم گرفت تا وقتی که موتور استارت میشه این فاصله را چطور پیدا کنه؟ فاصله دوم یا فاصله محاسبه شده توقف دادن یا فاصله بریک. فاصله توقف دادن یا فاصله که بریک میشه. در سطح سرک هموار که وقتی که F استحقاق ما باشه و W وزن اراده باشه، F هم ضریب استحقاق باشه، F قرار قوه استحقاق است و F ضریب استحقاق. خب وقتی موتور در حرکت است، وقتی این قوه وارد میکنید یک استحقاق ایجاد، پس یک قوه استحقاق هم چی میشود؟ ایجاد میشود و حرف F قرار نمیده میشود. خب فاصله توقف دادن اراده را میتونن توسط معادله کار را انجام شده توسط اراده به دست آورد. خب یعنی کار انجام شده توسط اراده از این رابطه باید میتونم، چون ما میتونیم که F یا قوه استحقاق، F یا قوه استحقاق مساوی است به استحقاق طولانی بین تیر و سطح زمین. F خورد اما استحقاق طولانی است بین تیر و ضرب وزن چی کنیم؟ پس همین قوه استحقاق وجود میاد. قوه استحقاق که در بین تیر و چی به وجود میاد F کنان مساوی است به خود ضریب استحقاق ضرب وزن اراده. این یک کار انجام شده است که این انجام میده. همچنان ما کار انجام شده را اینطور هم ما تعریف کردیم. میتونیم کار انجام شده مساوی چی بود؟ کار انجام شده که برای حرف ای نشان داریم یا انرژی نشان داده شده که این مساوی شده F ضرب دی قوه ضرب فاصله. خود کار مساوی است با قوه ضرب فاصله هم است. حالا در این رابطه اگر ما وضع F کلانی که در رابطه اول چه کردیم در این رابطه انتقال بدیم وضع F وضع کنیم F ضرب W ضرب دی میشود. پس خود کار انجام شده در اینجا مساوی است به استحقاق ضرب وزن موتور ضرب دی. این یک رابطه ما شد. کار انجام شده مساوی است با استحقاق ضرب وزن موتور ضرب دی که خود F ضرب W در واقعیت F است. قوه ضرب فاصله انرژی است یا کار است. همچنان انرژی حرکی که رادجات تعیین حرکت خود را داشته می باشد عبارت است. خود انرژی حرکی که موتور در حرکت باشد اون انرژی حرکی عبارت است یک بر دو این وی مربع است. آله و همچنان خود قتله مساوی است وزن برجی است. خود انرژی حرکی مساوی یک بر دو این وی مربع و خود ام مساوی است به وزن برجی. آله این رابطه را که پیش ببریم پس نوشته کرده میتونیم که انرژی مساوی می شود به پس فاصله توقف مساوی است به وی مربع بر 2G. خب پس ما این نوشته کرده میتونیم که چون انرژی مساوی شد یک بر دو عوض این قیمتش عوض میکنه این مساوی شد یک بر دو W بر G. پس این مساوی میشود با یک بر دوی W بر G وی مربع چون انرژی یک بر دوی W بر G وی مربع شد. حالا
یعنی قیمت ام اگر دبل بر یو وضع میشه پس این میشه یکی بر دو ام وی مربع عوض ام و دبل بر جو وضع کنیم پس یکی بر دو دبل جی وی مربع میشه چی ما خب انرژی حالا این انرژی را معادله دوم شد معادله اول جو ما پیدا کرده بودیم که انرژی مساوی بر چی بود قوه ضرب فاصله قوه هم قیمتش اف ضرب دبل یو وضع کردیم که استکاک قوه استکاک بود خب حالا این دو رابطه که با هم طرف و طرف مساوی قرار بدیم پس میشه کلمه که اف ضرب دبل وی ضرب دی مساوی به یک بر دو وی بر جی میشه حالا اگه این رابطه را برای دی حل کنیم این معادله را برای دی حل کنیم دی مساوی میشه بر دبل وی مربع بر دو جی تقسیم بر مخرج دبل وی بر اف حالا دبل وی که دبل وی اختصار میشه و بالاخره این معادله حالت را به خود میگیره که وی مربع بر دو جی اف این معادله حالت را به خود میگیره که دی مساوی میشه با وی مربع بر دو جی اف بالاخره چون جی قیمتش 9.81 است اگر 2 ضرب از 2 شود پس معادله این شکل به خود میگیره که دی مساوی میشه با وی مربع بر 19.62 پس فاصله ای که دریور از روز تصمیم بریک تا نقطه توقف طی میکنه مساوی مستقیم به دی مساوی میشه با وی مربع بر 19.62 اف حال او رابطه خود در حالتی شد که وی مربع بر 19.32 که خود سرعت به متر باشه این حالی چون معمولا سرعت به کیلومتر است پس این رابطه را چطور تبدیل کرده میتونیم پس این رابطه را طوری باید تبدیل کنیم که خود دی مساوی میشود اما فاصله مساوی شود چون 1000 کیلومتر 1 متر 1000 کیلومتر 1000 متر 1 کیلومتر است و 1 ساعت هم 3600 ثانیه است پس این که تقسیم از دو شود در سرعت اونم سرعت چی متر بر ثانیه که اون خلاص میشه میمانه یک ضریب وجود یک 0.277 که رنداب شد 278 یا 278 اینالی وقتی که سرعت قیمتش اینجا وضع میکنیم در بالا و نداریم که دی مساوی مربع بر 19 پس وضع می مربع چی وضع میشه 0.277 وی مربع میشه در مخرج 19.62 اینالی وقتی که او مربع شود این میشه 0.77 وی مربع پس در صورت 0.077 وی مربع تقسیم بر 19 شده شد اینالی اگر صورت و مخرج ما با تقسیم بر 0.077 کنیم پس اگر صورت و مخرج تقسیم کنیم در صورت ما وی مربع داریم و در مخرج 254 اف پس معادله ساده شد معادله آخری که چون سرعت ها معمولا به کیلومتر است برای کیلومتری معادله شد که وی مربع بر 254 پس فاصله توقف مساوی شد بر وی مربع بر 254 که در این معادله دی فاصله توقف است به متر و وی سرعت است به کیلومتر بر ساعت و اف ضریب استحقاق طولانی ضریب استحقاق طولانی و او هم به اف خب ما شما بیشتر فاصله توقف دو فاصله شد یکی فاصله اولی را پیدا کردیم که فاصله وقت که دریور یک جسم را دید اتومات پیدا کرد که دی مساوی به 0.278 وی ضرب تی این حالی در اوج هم او حالت بود که دی مساوی به وی ضرب تی در حالتی بود که حالت سرعت به متر بود سرعت به متر مثل وقتی او تبدیل شد به کیلومتر بر ساعت تبدیل شد پس دی مساوی به 0.0 277 ضرب سرعت ضرب ثانیه او همون زمانی که دریور دید تا کمون لحظه که پای را بریک کنگه اونمون فاصله که او زمان تایی میشه زمانی که دریور تصمیم بریک کرد و همون پای را بریک بچو کرد تا زمانی که توقف میکنه اونو فاصله را توسطی رابطه پیدا میشه اونمون سرعت به کیلومتر بر ساعت تقسیم بر 254 و ضریب استحقاق طولانی باز در مجموع این دو فاصله با هم جمع میشه فاصله دیدی توقف میشه خب حالا میگیم به ادامه دیگه موضوع خب میگه هرگاه در صورتی که کار کردی بریک پوینتر بریک 100% کار نمیکنه یک موتور هرگاه کار کردی بریک 100%
باشد، پایین‌تر از 100% باشد. در اون صورت فاصله محاسبه شده این توقف تقسیم فیصدی بریک می شود. در صورتی که بریک ما 100% کار نکند، در اون صورت همون فاصله ای که ما محاسبه کردیم او تقسیم فیصدی چی می شود؟ فیصدی بریک می شود. چند فیصد؟ 60%، 70%. در صورتی که بریک کار نکنه پس فاصله چی میشه؟ طولانی می شود. چون وقتی که حالتی بریک کار کنه یک فاصله را ما محاسبه میکنیم، وقتی که بریک 80% کار کنه پس ما همون فاصله را باید تقسیم 80% یا 0.8 کنیم. در اون صورت فاصله چی میشه؟ طویل میشه. بریک وقتی که کار نکنه فاصله زیاد میشه، چون یک عدد تقسیم یک عدد خرد کنیم پس صورت فاصله تقسیم چی میشه؟ یک عدد فاصله زیاد. این حال وقتی که ما 100% بریک ما کار کنه یک فاصله رو پیدا میکنیم و یک طرف فاصله ما 80% میشه، اتوماتیک فاصله چی میشه؟ طولانی میشه. در حالی که بریک کار نکنه پس فاصله دید ما یک فاصله طولانی است نظر به حالت که بریک 100% کار کنه. یعنی این نوت به خاطر است که بریک اگر 100% کار کنه، خب معادله‌ای که بیشتر ما شما با کار بردیم که وی مربع بر 254 اف کار میده. این حال اگر بریک 100% کار نده، اونمو فاصله محاسبه شده را باید تقسیم امو فیصدی کنیم که 80% 70%. وقتی که اون تقسیم شود یک فاصله طولانی می شود. حالا ما یک جدول داریم که قیمت ضریب استیلانی F از طرف اداره IRC چنین سپارش شده نظر به سرعت به کیلومتر. اگر سرعت بین 20 تا 30 کیلومتر باشه این ضریب F 0.40 است. اگر سرعت 40 کیلومتر باشه این ضریب استکاک 0.38 است. اگر سرعت 50 کیلومتر باشه این ضریب 0.37 است. اگر سرعت 60 بود این ضریب 0.36 است. اگر سرعت 65 بود پس این ضریب 0.36 است. اگر سرعت 65 بود 0.36 باز هم. اگر 80 بود این ضریب 0.35 و در 100 هم 0.35. یعنی بین سرعت های 20 الی 100 کیلومتر ما سرعت داشته باشیم. ضریب استکاک از اینجا گرفتم در معادله پیشتری که ما پیدا کردیم که D مساوی به وی مربع بر 254 اف. پس قیمت اف نظر به اون سرعت از این جدول گرفته میتوانیم. حالا ما شما در سیستم MKS کار کردیم. وقتی که فاصله ما با کیلومتر باشه و دی فاصله هم باید ما شما با متر وجود بیاد. اگر سرعت با کیلومتر نبود سرعت با مایل بر ساعت باشه. اگر سرعت با واحدات چینی باشه، واحداتی که ما شما مروج است MKS است با واحدات انگلیسی باشه. اگر واحدات ما واحدات انگلیسی بود باز در اون صورت دی ما مساوی میشه وی مربع بر سی اف. وی مربع بر سی اف که معادله است تجربه وجود آمده که اینجا وی مساوی کیلومتر بر ساعت است و چی مایل بر ساعت است. وی عبارت از مایل بر ساعت و ای هم ضریب استکاک ولی فاصله که وجود میاد با فوت به وجود میاد. فاصله با فوت میشه. وقتی سرعت مایل بر هوا باشه فاصله با فوت به وجود میاد. از این رابطه که وی مربع بر سی اف. اف همون استکاک است که پیدا میشه. حالا یک چیز دیگه ما شما می‌بینیم که ایناله خود این فاصله اگر مایل داشت باز چی میکنیم؟ برام بس گلایی بالایی میریم یا پایین میریم به صورت. خب ایناله دی مساوی میشود وی مربع بر سی اف مثبت منفی این. این مثبت منفی این اونمو فیصدی مایل است که سر بالایی میره یا سر پایینی موتور میره. ایناله وقتی که هر قدر که موتور سر بالایی میره، وقتی که موتور سر بالایی میره چی میشود؟ همیشه این قیمت وقتی که موتور سر بالایی میره و طرف بالا میره این قیمت این مثبت است. وقتی که این مثبت شد که اف جمع میشود. وقتی که جمع شد، وقتی که یک عدد ثابت تقسیم یک عدد کلان شود فاصله چی میشود؟ کم میشود. از این استفاده میکنیم که وقتی موتور طرف بالا میره یعنی با آسانی مثلا زود توقف کردن میتونه تحلیل کنیم. ببینید وقتی که موتور طرف بالا میره و یک چیزی میبینه که پیش است بسیار با آسانی توقف کردن میتونه. و اوجه فرمون میبینید که اوجه همون مایلی که طرف بالاست یا قیمت این که اصل باست اوجه کت ایب جمع میشه. وقتی یک عدد ثابت سرعت ثابت تقسیم یک عدد کلان شود چی میشه؟ اتومات دیکافورد میشه. یعنی با آسانی زود هم فاصله دید کمتر. اینا برعکس وقتی موتور طرف پایین میره چون با سرعت میره طرف پایین در گلایی یا مودی، اینا در اون صورت
اف منفی چی میشه؟ این میشه. این قیمتش باز منفی نظر گرفته میشه مثبت این بینکس، یعنی طرف بالا قیمت این مثبت و طرف با این قیمت منفی است. در اون صورت از اف این کم میشه. وقتی از اف قیمت این هم کم شد یک عدد بسیار خرد میشه. یک عددی که خرد شد وقتی عدد ثابت تقسیم یک عدد خرد شد حاصل تقسیمش چی میشد؟ عدد کلان میشه. وقتی یک عدد ثابت تقسیم یک عدد خرد شود حاصل تقسیمش زیاد میشه. پس از این وانمود میکنیم که وقتی موتور به طرف پایینی میره فاصله طولانی ما کار یا ضرورت داریم تا موتور چی کنه؟ توقف کنه در حالت دیدن یک جسم. وقتی که یک جسم دید موتور با مشکل یا با فاصله طولانی میتونه بریک کنه نظر به فاصله که طرف بالا میره. امید است که موضوع را درک کرده باشید که وقتی طرف بالایی میریم قیمت این مثبت و طرف این که میریم قیمت این منفی است. علتش است که وقتی سر بالایی میره موتور با آسانی و با فاصله کمتر میتونه بریک کنه. وقتی طرف پایین میره موتور با فاصله طولانی تر میتونه بریک کنه. یه هم ما یک جدول داریم که قیمت های مختلف به سرعت مختلف و فاصله های دیر مختلف که میگویی چی داده شده با کیلومتر از طرف آرسی تحلیل شده. فرض اگر سرعت ما 20 کیلومتر باشد و سرعت تفاضل باشد فاصله دید بیت به اصل کار داریم. اگر سرعت ما 20 باشد سالها اموار باشد فاصله دید و قدر زد مطرح نیست. خانهایی که میبینید در ساحه اموار 20 25 30 کیلومتر 40 کیلومتر بیخی عدد نداره. پس اونجا قابل تشویش نیست. ولی اگر سرعت 50 باشه حداقل در ساحه اموار ما چی داریم؟ فاصله دید 60 متر کار داریم یا ضرورت داریم. و همچنین اگر سرعت 45 نیز او 65 است. 50 65 باز 80 است. خب این حالی اگر قیمت 65 کیلومتر باشه باز ما 70 سانتی متر فاصله کار داریم. اگر قیمت 80 شود باز ما 120 فاصله کار داریم. اگر 100 شود در 100 ما 180 کیلومتر فاصله در حوار. باز به عکس در طولانی در سرک که در تپای کوهستانی است در 20 کیلومتر در 25 هم در 30 کیلومتر 35 متر فاصله کار داریم و در 40 45 و در 50 60. این حالی از سرعت هایی که از او بالاتر است از 50 در تپهزار فاصله دید اپلیگبل وجود نداره. در تپهزار اینقدر قیمت ها همون بس یعنی در یک ساحه تپهزار موتور نمیتونه که 75 و 80 و 100 کیلومتر دیگه دور بخوره. بس اونجا هم قابل مطرح نیست. در هموار با سرعت های خرد قابل تشویش نیست ولی در سرعت در تپهزار با سرعت های زیاد فرتوزیان امکان پذیر نیست که موتور در گلویی در ساحه کوهستانی به 100 کیلومتر فی ساعت دور بخوره یا 80 کیلومتر. اونو 45 بخش بین 50 تا 80 که است اونو 65 است. اون به هر 15 چی شده دیویژن شده. اونو تایپش نباش همون 45 75 چی 65 است. بین 50 و 80. خب محصولین عزیز این بود موضوع فاصله توقف، فاصله دید توقف. فاصله دید توقف ما شما بحث کردیم و این باقی مانده‌اش به هفته بعدی و ساعت بعدی ما شما بحث میکنیم و مثال های این موضوع در روز بعدی ما شما باز سر از این موضوع بحث خواهد داشتیم و یک سلسله فرمولایش که چطور ما داریم تحلیل کنیم. تحلیل فرمولایش ما شما فرمولای ابتداییش البته امروز تحلیل کردیم، تعریفات و اساساتش ما شما امروز بحث کردیم و روز بعدی سر اما مسائل تحلیلی و مثال هایش کار خواهیم کرد. از توجهتان تشکر. روزتان خوش.